سلام دوستان، در این ویدیو میخوایم از کاخ 40 ستون در اصفهان بازدید کنیم. لطفاً تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. این باغ و عمارت با شکوه در دوران صفویه و بعد از انتخاب اصفهان به عنوان پایتخت توسط شیخ بهایی طراحی شده. در حال حاضر این عمارت به عنوان موزه فعالیت میکنه. زمان ساخت کاخ 40 ستون به زمان شاه عباس اول معروف به عباس کبیر برمیگرده که اصفهان به عنوان پایتخت ایران انتخاب شد. در زمان شاه عباس کبیر عمارت کوچکی در وسط این باغ ساخته شد تا از مهمانان خارجی و داخلی پذیرایی بشه. این ساختمون در واقع شالوده اول کاخ 40 ستون بوده. با روی کار آمدن شاه عباس دوم در اواسط قرن 17 این کوشک ساده گسترش یافت و تالارهای متعددی مانند تالار 18 ستون، تالار آینه و اتاقهای مجلل به بنای اصلی اضافه شد. همچنین استخر زیبایی در جلوی ساختمان ساخته شد که زیبایی آن را دوچندان می‌کرد. ساخت کاخ 40 ستون در سال 1647 به پایان رسید و با حضور مهمانان خارجی و داخلی و شاه افتتاح شد. پس از اون از این عمارت به عنوان مکانی برای پذیرایی از سفرا و مقامات خارجی استفاده می‌شد. به گفته برخی از مورخان این عمارت در اثر آتش سوزی شدید ویران شده و برخی از قسمت‌های اون در اواخر صفویه سوخته. کاخ 40 ستون و باغ اون حدود 67,000 متر مربع مساحت داره. معماری این کاخ تلفیقی از معماری چینی، ایرانی و فرانسویه. ایوان جلوی کاخ 20 ستون داره. به دلیل انعکاس تصویر ستون‌ها در استخر جلویی این بنا به 40 ستون معروف شده. ایوان شرقی کاخ اولین قسمت کاخ در هنگام ورود به بناست. این ایوان دارای ابعاد 38 در 17 متر می باشد. این ایوان 18 ستون به ارتفاع 14 متر داره. 4 ستون میانی روی 4 شیر سنگی حکاکی شده قرار داره. شیرهای سنگی فواره‌هایی هستند که آب رو به داخل حوض مرمری بین 4 ستون می‌ریزند. سقف دیدنی ایوان از چوب ساخته شده و با نقاشی آینه‌کاری تزیین شده.
در دو طرف سالن مرکزی عمارت 40 ستون تصویری از سفرا و اروپایی‌ها نقاشی شده که در اون روزگار در اصفهان بودند. این تصاویر را دو نقاش هلندی نقاشی کردند.